تا حالا شده تو زندگیت همه چی به ظاهر خوب باشه؟ شغل داری، سلامتی هست، آدمای خوبی دورتن. حتی بعضی روزا واقعا خوشحالی. اما یه چیزی انگار کمه. یه حسی ته دلت هست که میگه این همش نیست. یه چیزی این وسط نیست. اگه تو هم این حس رو تجربه کردی، این قسمت واسه توه. خوش اومدید به یه قسمت دیگه از پادکست های تغییر دیدگاه. امروز قراره بریم سراغ یه سوال اساسی که مدتها ذهن بشر رو مشغول کرده. واقعاً زندگی خوب یعنی چی؟ همیشه یه عده دنبال لذت و راحتی بودن. میگفتن مهم اینه حال آدم خوب باشه، پول و امکانات باشه، تا همش آدم عشق و حال کنه و از زندگی لذت ببره. یه عده دیگه میگفتن نه، مهم اینه که زندگی هدف داشته باشه، معنا داشته باشه، یه اثری بذاری. اما یه چیز عجیب این وسط بود. آدمایی بودن که هم خوشحال بودن، هم زندگیشون پر از معنا، ولی بازم ناراضی بودن. تو روانشناسی به طور سنتی دو دیدگاه اصلی درباره این موضوع وجود داشته. اول دیدگاه لذتگرایانه یا هدونیستیک که میگه زندگی خوب یعنی تجربه شادی، لذت و احساسات مثبت. دوم دیدگاه یودایمونیک که میگه زندگی خوب یعنی زندگی با معنا، هدف، رشد فردی و فضیلت. این دو دیدگاه سالها محور روانشناسی مثبت‌گرا بودن. و اینجا بود که یه مسیر سوم مطرح شد. یه چیزی به اسم Psychological Richness که در فارسی غنای روانی ترجمه شده و من معادل زندگی با تجربه‌های چالش برانگیز رو براش انتخاب کردم. یعنی چی؟ یعنی تجربه‌های متنوع و چالش برانگیزی که ذهن آدم رو باز میکنن. دیدگاه تو تغییر میدن. باعث میشن دنیا رو جور دیگه‌ای ببینی. مثلا چی؟ مثلا خوندن یه رمان سنگین چند جلدی که مدت‌ها از خوندنش فرار می‌کردی. سفر به یه کشور ناآشنا با فرهنگ کاملا متفاوت. یا حتی گذر از یه بحران مثل شکست عشقی یا طلاق. یا حتی از یه کلاسی که اولش خوابت میگیره ولی تهش زندگی تو عوض میکنه. اینا ممکنه در لحظه آزاردهنده باشن ولی باعث میشن افق دیدت وسیع‌تر شه. ارین وستگیت روانشناس دانشگاه فلوریدا یه تحقیق جالب کرده. میگه دلیل این که بعضیامون با وجود شادی و معنا هنوز راضی نیستیم اینه که زندگیمون از لحاظ روانی غنی نیست. یعنی کم سفر میریم، کم خودمون رو به چالش میکشیم، کم تجربه های متفاوت رو امتحان میکنیم. و این تجربه ها لزوما نباید مثبت باشن. مثلا دوره دانشگاه شاید سخت و خسته کننده بوده اما طرز فکر تو رو تغییر داده. یا گذر از یه بحران مثل طوفان، مریضی یا حتی یه شکست عشقی. اینا ممکنه خوشایند نباشن اما باعث شدن جهان را طور دیگه‌ای ببینی. جالبه بدونی که حتی شخصیت آدما هم توی انتخاب این مسیرها تأثیر داره. آدمایی که ذهن بازتری دارند و تو روانشناسی بهش میگن openness to experience بیشتر جذب تجربه‌های تازه و متفاوت میشن. در حالی که بعضیا ترجیح میدن یه زندگی با معنا و با امنیت داشته باشن، بی دردسر و پیشبینی پذیر. این موضوع حتی روی شغل هم تأثیر داره. مثلا شغلایی مثل داده‌کاوی یا جراحی ممکنه شادی زیادی ایجاد کنن یا رضایت مالی بدن. در حالی که مشاغلی مثل معلمی، مددکاری یا حتی نویسندگی ممکنه درآمد کمتر یا معنای کمتری داشته باشن. اما برای خیلی از نظر روانی فوق‌العاده باعث رضایت باشن. چون هر روزش با روز دیگه فرق داره. هیچ چیز ثابت نیست و ذهن دائما درگیر چیزای جدیده. پس بیایم جمع‌بندی کنیم. زندگی خوب فقط یه مدل نداره. میتونه پر از شادی باشه، میتونه سرشار از معنا باشه و میتونه پر از تنوع و پیچیدگی و تجربه‌های غیرمنتظره باشه. حالا برگردیم به سوال اول. زندگی خوب چیه؟ زندگی خوب برای من و تو میتونه کاملا متفاوت باشه. یکی دنبال شادیه، یکی دنبال معنا و یکی دنبال تجربه کردن چیزهای جدیده. با همه فراز و نشیب‌هاش. و شاید زندگی ایدئال ترکیبی از هر سه باشه. یه جایی که هم خوشحالی، هم احساس می‌کنی معنا داری و هم ذهنت خسته نمیشه از تجربه کردن.
پس اگه حس میکنی یه چیزی تو زندگیت کمه، شاید وقتشه خودتو بندازی وسط یه تجربه تازه. یه کاری که تا حالا نکردی، یه جایی که تا حالا نرفتی، یا حتی یه کتابی که همیشه از خوندنش فرار میکردی. اگه این موضوع برات جذاب بود، حتما این ویدیو رو لایک کن و کانال رو سابسکرایب کن، چون قراره تو اپیزودهای بعدی عمیق‌تر وارد دنیای روانشناسی رشد فردی بشیم. و یه سوال دارم. تو الان کدوم مسیر رو داری زندگی میکنی؟ شادی، معنا یا تجربیات چالش برانگیز؟ نظرتو توی کامنت ها بنویس. خیلی دوست دارم بدونم مخاطبای ما از چه زاویه‌ای به زندگی نگاه میکنن. تا قسمت بعد، با ذهنت مهربون باش و نترس از تجربه‌های تازه. خدا نگهدار.